با سلام خدمت شما عزیزان، ممنونم که توجه دارین به یک قسمت دیگه از KM Show. روز هستم در خدمت شما عزیزان، امیدوارم از اون چیزی که برای امروزتون در نظر گرفتم لذت ببرین. حالا میریم در مورد یه خورده دیتیل های این لباس بیشتر صحبت کنیم. جنس لخت این پارچه، اول از این که خیلی خوبه به خاطر این که از زیر شکم جو که میبینین، حالا بعدن ما توی صحبتهای خودمونی زنونمون بیشتر توضیح میدم براتون، ولی وقتی از زیر سینه در واقع شما میبینید این لخت شده و افتاده، یعنی هیچ چیز زیادی رو تو بدن نشون نمیده. به اضافه اینکه زیپش از پهلو هستش، بسیار پشت این لباس زیباست با این در واقع آویزهایی که داره و به قول معروف دیزاین هایی که شده و بند هایی که داره، بسیار این لباس رو یونیک کرده. و همینطور از جلو وقتی میبینین تمام کارهای سنگ این لباس واقعا سنگه و اینطوری نیستش که در واقع مثل پلاستیک، و الان دیدین خیلی از لباس ها رو با جنسشون پلاستیکه ولی شبیه سنگ میسازن، بعد از یه دور شستشو یا به خوشویی دادن کیفیت کاملا عبه میره، ولی شیشه بودن اینها باعث میشه که همیشه براق و درخشان بمونه. و همینطوری که میبینید این لباس بسیار حالت قشنگی تو تن میده، به دلیل اینکه یک طرف است و زیپش از بغله باعث میشه که شما اگه مهمونی میخواییم اینکه موهاتون رو از قبل که مطمئنن درست کردین، این هیچ آسیبی به موهاتون نمیزنه چون از پایین پوشیده میشه. این لباس توی 4 تا سایز میاد، از سایز 8 تا 12، اگه هر کدوم از شما مایل بودین میتونین تشریف بیارین، امتحان کنین، تنخورش رو ببینین و ما در خدمتتون هستیم. و اگه اون عزیزانی که دور هستن باز هم در خدمت هستیم، برای شما میتونیم بفرستیمش به هر جایی که باشین. حالا برای اینکه بیشتر این لباس رو تو تن ببینید و بدونین که چه احساس نازنین و جالبی به شما دست خواهد داد با پوشیدنش، من از جسی عزیز میخوام که یک کتباک قشنگ برای ما برن و شما تماشا کنید. مهربونا، خانوما، خوشگلا، امیدوارم که تا اینجا خسته نشده باشید. موافق این که یه سری چیزای دیگر رو با هم دیگه مرور کنین در رابطه با لباسشم. حالا تا اینجا یه سری چیزا رو اجمالی نگاه کردیم، به این که رنگ پوستمون چی باشه، چه لباسایی رو مثلا باید بخریم، یا اگر لباسا رو باید چه شکلی انتخاب بکنیم بعد با توجه به رنگ پوست و اینها. حالا یه سری نکته های دیگه هست که خیلی مهمه. اولیش بادی شیپ. خوشگلا، بلاها، زیباها، یادتون باشه شکل بدن شما در اینکه چه لباسی رو انتخاب کنین خیلی اهمیت داره. خب بدن تمام در واقع آقایون خانوم ها فرقی نداره، حالا ما چون داریم در مورد به شکل خاص در مورد خانوم ها صحبت میکنیم، از نظر فشن و از نظر طراح و دیزاینر ها به 4 دسته تقسیم میشن. یا حالت گلابی هن، همونجور که از اسمش معلومه، بالاتنه در واقع کوچیکی دارن و پایینتنه پرتر، حالا یه جورایی هم ما خودمون بهشون میگیم کروی. یه مدل هست مدل سیبه که از بالاتنه تا بالای استخونهای هیپ و کمر در واقع خیلی بزرگتر از قسمت باسن و پاها هستن. یه شکل دیگه ای که هست بهش میگن به انگلیسی آرگلاس، یا همون ساعت شنی خودمون. اگه دقت کرده باشین ساعت شنی از بالا در واقع پهن، وسط باریکه و دوباره پهن میشه. حالا این در واقع همون پرفکت
شیپی رو میده به بدن که الان کیم کارداشیان داره نونشو میخوره. مطمئنم که خیلی از شما خانمای ایرانی این بادی شیپ رو دارید. حالا با توجه به این یک مدل دیگه هم هست که توی زبان انگلیسی یعنی به این اسم معروف پتیت، ولی بذاریم با هم دیگه راحت تر صحبت کنیم. به هر کسی که قدش زیر 162 و 65 سانت باشه میگن پتیت، یعنی ریز نقش، یعنی ریز. که خب همین هم بالاخره خودش میتونه ریز چه هیکلی باشه، ولی یادتون باشه این دستبندی هایی هستش که توی فشن. حالا این پتیت هم خودشون میتونن در واقع شیپ های مختلفی داشته باشن، ولی اینجا به عنوان یک دسته متفاوت بهش نگاه میشه. خیلی خب، حالا اگه هر کدوم اینها ما هستیم، اول باید تشخیص بدیم کدومشونیم، که خیلی سخت نیست. فکر کنم همه شما ها انقدر ماشاءالله همتون عاقل و خانوم و دانا هستین تو این قضایی ها، میدونین که بدن شما به کدوم دسته تعلق داره. حالا اگه یه همچین شکلی هست، این کار رو برای ما ساده میکنه که چجوری لباسمون رو انتخاب بکنیم. خب با هم دیگه بریم قسمت بعدی برنامه رو ببینیم که سرتون رو خیلی درد نیارم. بازم برمیگردیم. خب میرسه قسمت بعدی، یه رنگ خیلی زیبا، رنگ خاکی که فوق العاده مچه با هر نوع پوستی عزیزان. بسیار بسیار این کار قشنگه. همونطور که میدونین توی استرالیا لباسهایی که جنس کپ و حریر دارن بسیار گرو قیمت هستن. این لباسی که به شما معرفی میکنم یک لباس کپ هست که از بالاتن همونجور که دیدین باز از پایین تنه کلوش میشه و حالت دراپ داره. این نوع لباس خیلی خوبه برای همه اونهایی که میخوان یه سری چیزا رو از پایین تنه پنهون کنن، که گفتم خدمتون ما بعدا در موردش مفصل صحبت خواهیم کرد. و همینطوری که میبینید قسمت بالاتنه این لباس به حالت ضربدری اومده روی هم، که خیلی چیزهایی رو که در واقع ما دلمون میخواد دیده بشه رو قشنگتر جلوه میکنه. و از پشت این لباس باز حالت خیلی خیلی قشنگی به هم وصل شده. این پارت از لباس که میبینید از بالاتنه که به پایین تنه وصل میشه، از همون بافت بالاتنه لباس یعنی حالت چیمپلیسه دوخته شده و جداش میکنه از قسمت پشتش. این برند بسیار بسیار اسمارتی هستش، به دلیل اینکه لباس‌هایی که دکولته هستن از پشت یا از جلو تو سایزهای بالا نمیده، به خاطر اینکه خوب دیده نمیشه. بنابراین برای همه شما عزیزانی که توی این سایز هستین، این لباس رو به شدت ریکامند میکنم، خیلی زیباست. خب عزیزان، حالا شما رو دعوت میکنم با هم دیگه این لباس رو با یه کتواک زیبا تماشا کنیم. مطمئنن تو تن شما عزیزان خیلی زیباتر هم خواهد بود. با هم تماشا میکنیم. دقت کنین که لباسی رو که انتخاب میکنین از اون طراح یا دیزاینری باشه که خوشتون میاد، لباساشو قبلا دیدین، پسندیدید، یا اینکه اگر ندیدید و نپسندیدید، اگه یک بار پروف بکنید در واقع دستتون میاد که اون لباس انگار اون برند انگار قالب تن شما میدوزه. حتما به این قضیه برخورد کردی. خیلی وقت آدم میره خرید میکنه مثلا میگه این در واقع برند اصلا تایپ من نیست، اصلا مدل منو نمیدوزه، اصلا اون چیزی که من میخوامو به هم نمیده، یا اینکه مثلا بالاتنه لباسای این برند همیشه برای من بزرگه، یا اینکه همیشه کوچیکه. بنابراین شما باید اول اون برندی رو که باهاش راضی هستید و خوشحال هستید و قبلا امتحانش کردید و بشناسید، و بعد به نظر من به عنوان یک شخص در واقع که درگیر خرید و فروش این لباس ها هستم، به نظر من مهمه که
به همون دیزاینر بچسبید و اینکه در واقع این یه خورده توی وقتتونم صرفه جویی میکنه. دیدین بعضی وقتا میریم لباس میخریم، وقتی میریم خونه نگاه میکنیم انگار لباس، انگار خودمون با خودمون همراه نبودیم، لباس برای یکی دیگه خریدی. لباس رو دقت کنین عزیزان، حتما سایزتون باشه، حتما با سایز خودتون برین جلو. برند های مختلف قالب بندی هاشون خیلی مختلفه، بعضی از قالب ها کوچیک میزنن، بعضی از قالب ها بزرگ، یعنی بعضی از قالب ها بزرگه، بعضی از قالب ها کوچیکه تو برند های مختلف. اگر شما از لباس های در واقع آسیایی، یعنی با دوخت آسیایی، منظورم از آسیایی بیشتر چینی و این حرف ها هستش، خرید میکنین، بدونین که اونها قالب های کوچیک دارن همشون. از شما باید نگاه کنیم ببینیم با کدوم سایز اونا مچه. معمولا رو همه لباسا سایز بندی های مختلف و از اروپا و آمریکا و انگلیس می نویسه، معمولا شما میتونین متوجه شین. ولی خیلی وقتا اینجوری هستش که طرف فقط برای اینکه مثلا برفرض میخواد لباس شکمش رو نشون نده، یه سایز بزرگتر میخواد که بالا تنه کلن آویزونه، از پایین تنه کلن ریخته است، لباس اصلا قشنگ به نظر نمیاد. مجبور نیستین یه همچین چیزایی رو انتخاب بکنین. به نظر من با تومنینه، با آرامش و با خیال آسوده اون چیزی رو که دقیقاً مچه با هیکلتون و با به قول معروف تمام بالا پایینی های لباس و رنگش و همه چی، اون رو انتخاب بکنین. هیچ وقت خودتون رو تو اون فشار قرار ندین که نه چون این بالا تنش خیلی بازه من میرم سراغ یه لباسی که مثلا بسته باشه. بالا تنه باز رو شما میتونین با کتای خوشگل، اشارپای خوشگل، روسری های خوشگل، همه اونها میتونه یه الان خدا رو شکر یه مدل شده که همه مدل زیورالاتی وجود داره، از کارای خیلی پهن تو سینه‌ای بزرگ که کاملا کاور میکنه میپوشونه تا کارای خیلی ظریف و ریز. برای این خودتون رو خواهشن توی این شرایط قرار ندین، بذارین شما که دارین هزینه میکنین، صرف وقت میکنین، با بهترین چیزی که میتونین دیده بشین دیده بشین. خب عزیزان، آخرین لباسی رو که واسه این قسمت در نظر گرفتم یه لباس فوق‌العاده زیبا، فوق‌العاده قشنگ برای اونایی که میخوان 21مین جشن تولدشون رو بگیرن یا جشن نامزدی دارن یا حالا هر کدوم از این مناسبت هایی که تو مراسم ما ایرانی ها مرسوم هست، مثل حنابندون، نامزدی، هر چیز خاص دیگه، چون این لباس به شدت خاص هستش، برای جاهای خاص هم شما میتونید استفاده کنید. این لباس از حریر شیشه‌ای با گلای در واقع برجسته ساتن، این ساتن کناره های لباس هم، کناره های تاپ لباس هم کار شده و بسیار بسیار زیباترش کرده. رگه های طلایی که تو لباس کار شده باعث میشه که شما رو خلاص کنه از استفاده از هر نوع زیورالات زیاد. و این لباس بسیار مناسبه برای اینکه شما همونطور که میبینید از زیر سینه چین میخوره و همونطور که میبینید از پشت یک دکولته خیلی قشنگ هست که با دو تا بند فوق‌العاده نازک، ولی بهتون بگم اجاستبل نیست، ولی خیلی راحت خودتون میتونید اجاستش کنید. دیزاین این لباس از ترکیه هستش، از دیزاینرهای بسیار بسیار معروف. همونطور که گفتم یه سری از لباس ها هستن که توی ترکیه بسیار خواهان دارن در کشورهای دیگه، این فقط مربوط به کشور ترکیه نمیشه، حتی اروپا، امریکا، کانادا، استرالیا و کشورهای خاورمیانه. این لباس دیزاینش خیلی خیلی، دیزاینرش خیلی خیلی معروفه و لباس دوخت خیلی خیلی قشنگی داره که همه شماهایی که میتونین از نزدیک ببینین و امتحانش کنین متوجه خواهید شد که خیلی منحصر به فرده. من شما رو دعوت میکنم به تماشای یک کتواک با این لباس زیبا، امیدوارم که لذت ببرین عزیزان، با هم نگاه میکنیم.
هم وجود داره که من تو خیلی جاها دیدم و تو کار خودم هم خیلی باهاش مواجه شدم. خیلی خوبه که ما اگه قراره بریم برای خرید لباس مجلسی خاطرمون باشه. اگه خانمای عزیز، اگه خوشگلای من، اگه عزیز دلای من، اگه هر کدومتون حساسیت های پوستی دارین به این که مثلا کفشای پاشنه بلندی که توی اتاقای پروف یا توی مزون ها هست یا حالا هر جایی که میخواین لباس بخرین حساسیت دارین، یا اصلا نه دلتون نمیکشه که پاتون کنین، حتما کفش پاشنه بلند خودتون رو با خودتون ببرین. برای اینکه یه لباس رو یه دید قشنگی ازش داشته باشین، نمیتونین به بدترین شکلی امتحانش کنین تو تنتون. توصیه‌م اینه که آرایش نداشته باشین ولی حتما موهای آراسته‌ای داشته باشین. توصیه‌م اینه که کفش پاشنه بلند باهاش بپوشین. حداقل من مطمئنم شماهایی که میخواین برین برای یه مهمونی عروسی یا هر اوکیشنی که هست خرید بکنین، حتما از قبلش میدونین که دوست دارین چه رنگی لباس بخرین. همیشه توی اون سایه و تون رنگی با خودتون یه جفت یا دو جفت کفش، میدونم یه خورده دستاتون رو پر میکنه، ولی این بهترین دید رو به شما و ویو رو به شما میده برای اینکه چه لباس تو تنتون چه شکلی دیده میشه، و این به نظر من خیلی مهمه. یکی هم این که از داشتن میکاپ پرهیز کنید توی اون روزی که پروف میکنید، به خاطر اینکه ممکنه میکاپ شما به لباستون مالیده بشه و اون لباس تنها لباسی باشه که شما پسندیدید و آخرین مدلش باشه. برای همین میگم که باهوش و خیلی زیرک برای لباستون که قراره تو شب مهمونی بپوشید یا عروسی یا هر چیز دیگه ای، هر جای دیگه ای، مراقبت بکنید.